سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. بعد از تموم شدن دوران دبیرستانم بود که به خاطر وضع مالی پدرم که نمیتونست هزینه‌های تحصیلم رو بده و شهریه‌های دانشگاهمو بیخیال دانشگاه رفتن شدم و ترک تحصیل کردم. چند وقتی دنبال کار میگشتم تا اینکه بالاخره یه شغل فروشندگی پیدا کردم که برم و یکم پس‌انداز کنم تا حداقل بتونم یه کمک خرجی برای جهیزیه خودم داشته باشم. اون زمان خواستگارای زیادی داشتم. گاهی خودم قبول نمی کردم و گاهی پدر و مادرم. تا اینکه وقتی مجید به خواستگاریم اومد ازش خوشم اومد و بهش جواب مثبت دادیم. یه پسر خوشتیپ و خوش قیافه. شغلش هم آزاد بود و درآمد نسبتا خوبی داشت. به قول پدر و مادرم میتونست زندگی خوبی رو برام فراهم کنه. واسه همین بهش جواب مثبت دادیم و زندگی مشترکم رو در کنار مجید در حالی شروع کردم که از همون اوایل شرط کرده بود که باید برای زندگی کردن به تهران بریم. چند ماهی بعد از عروسیمون خدا رو شکر خیلی زود باردار شدم و بچم به دنیا اومد. مجید میگفت تهران شهر بزرگیه که جای پیشرفت داره و بچه هامونم میتونن تو مدرسه و محیط بهتری رشد کنن و بزرگ بشن. بعد از به دنیا اومدن دخترم زندگیمون رو جمع و جور کردیم و به تهران اومدیم برای ساختن زندگی بهتر. من از زندگی تو تهران راضی بودم و همه چی برام فراهم بود. اما خودم دوست نداشتم توی یه شهر غریب کار کنم یا ادامه تحصیل بدم. که حالا میفهمم چه اشتباه بزرگی کردم و ای کاش یکم به فکر آینده خودم بودم و برای خودم استقلال مالی داشتم. تنها مشکلی که تو تهران داشتم مشکل تنهاییم بود که بعد از چند سال یه روز که با دخترم رفته بودیم پارک و در حال قدم زدن بودیم یکی از دوستای دانشگاهیمو دیدم. هر دومون خیلی خوشحال شده بودیم که بعد از سالها همدیگر رو پیدا کردیم. اونم تو شهر غریب. هر دومون غریب بودیم و هیچ کس رو تو تهران نداشتیم. مینا مثل من ازدواج کرده بود و همراه با شوهرش برای زندگی بهتر به تهران اومده بود. من از دیدن یه دوست و یه آشنا توی یه شهر غربت خیلی خوشحال شده بودم. چند دقیقه‌ای که با هم بودیم و از هر طرف صحبت کردیم شماره هامون رو رد و بدل کردیم و اون روز از هم جدا شدیم. ولی از اون به بعد دائم با هم در تماس بودیم و رفت و آمد می‌کردیم. چون خونه ما بزرگتر بود و وضع مالی شوهرم هم بهتر بود ترجیح میدادیم که بیشتر تو خونه من هم دیگر رو ببینیم و با هم وقت بگذرونیم. مرتب دعوتش میکردم خونمون. بهش میگفتم من بچه کوچیک دارم، تو خونه خودم خیلی راحت ترم چون همه وسایل برام فراهمه و راحت تر میتونم از بچم نگهداری کنم. یه روز که مینا تا شب خونمون بود وقتی که شوهرم از سر کار برگشت من خیلی خوشحال شده بودم که مینا رو با شوهرم آشنا میکنم و از اون به بعد بیشتر و بهتر میتونیم با هم رفت آمد کنیم. حتی برای شبم کلی بهش التماس کردم که شوهرم مینا رو ببره و به خونش برسونه که شوهرش این همه راه تو خونه ما نخواد بیاد دنبالش. اون شب شوهرم هم حرفمو قبول کرد و مینا رو به خونهشون برد. از اون شب به بعد رفت و آمدای ما خیلی بیشتر از قبل شد. اما هیچ وقت شوهر مینا قبول نکرد که با ما رفت و آمد کنه. هر چقدر من و شوهرم به مینا میگفتیم که با همسرت بیا میگفت والا کلن همسر من اهل رفت و آمد و رفیق بازی نیست. شما اونو ولش کنید. من که نمیتونم مجبورش کنم. حالا دیگه حسابی من و مینا محرم راز هم شده بودیم و از همه رازهای ریز و درشت زندگی همدیگه با خبر بودیم. حتی از ریز و درشت رابطه خودمون با همسرامون. مینا دیگه انقدر با من راحت شده بود که میگفت شوهر تو هم مثل برادرمه و اصلا جلوش مراعات پوشش رو نمیکرد. منم چون هیچ وقت به شوهرم مشکوک نبودم و کلاً آدم حساسی هم نبودم سختگیری نمی کردم. یه مدت که گذشت
من دوباره باردار شدم و حالا دیگه باید بیشتر استراحت میکردم. مینا اکثر روزا از صبح تا شب میومد پیشم تا به قول خودش بیشتر حواسش بهم باشه. به هر صورتی بود گذشت و دختر دومم به دنیا اومد. اون موقع دیگه مینا کلا خونه ما بود و گاهی هم حتی شبا رو هم همونجا میخوابید. میگفت شوهرم شبکاره و امشب نمیاد. توم که 2 بچه کوچیک داری و کسی رو برای کمک نداری. دلم نمیاد تنهات بذارم. روزها و هفته ها همینطور میگذشت تا اینکه یه روز که از راه رسید شوهرم تو اتاق خواب بود. مینا بدون هیچ حرفی رفت تو اتاقی که شوهرم خوابیده بود و همونجا لباساشو عوض کرد و اومد بیرون. راستش اون روز خیلی ناراحت شدم، ولی چون تا به اون روز هیچ چیز مشکوکی ازش ندیده بودم یه جورایی فراموش کردم. گذشت تا اینکه یه روز متوجه شدم که انگاری رفتارهای شوهرم داره کم کم تغییر میکنه. بدقلق و بد اخلاق شده بود. جرأت نداشتم هیچ حرفی بهش بزنم. هر موقع که بهش میگفتم حوصله‌ام سر رفته یا دلم برا خونوادم تنگ شده، سری میگفت خب کاراتو بکن، دست بچه‌هاتو بگیر و برو چند روزی پیش خونوادتو بهشون سر بزن. بعضی روزا پیش خودم فکر میکردم که شاید فشار روحیه که اینطوری شده. هم کار بیرون هم وجود 2 بچه کوچیک خستش کرده که اینطور اخلاق و رفتارش تغییر کرده. ولی شوهرم روز به روز سردتر و بی‌حوصله تر می شد و منم چون چاره ای نداشتم تحمل می کردم. زندگیمون همینطور میگذشت تا اینکه یه روز که مینا به خونمون اومده بود و بعدم گفت که شوهرش شبکاره و امشب نمیاد، قرار بود خونمون بمونه. آخر شب شد و شاممون رو خوردیم و خوابیدیم. من خواب بودم که یه مرتبه با صدای گریه بچم از خواب پریدم. وقتی که بیدار شدم یه نگاهی به اطرافم کردم که دیدم شوهرم توی اتاق نیست. پیش خودم فکر کردم شاید رفته توی اتاق دختر بزرگم و همونجا خوابیده. بلند شدم تا برم ببینم تو اتاق دخترم هست یا نه. وقتی از اتاق بیرون اومدم و به اتاق دخترم رفتم اصلا باورم نمیشد. فکر میکردم هنوز خوابم و دارم خواب میبینم. چند باری چشامو باز و بسته کردم ولی دیدم بله، شوهرم کنار مینا تو اتاق دخترم خوابیده. شروع کردم به جیغ زدن و حمله کردن به سمت مینا که ای دختره هرزه، تو دوست و همدم بچگیم بودی، حالا تو خونه خودم بالا سر دخترم داری با شوهرم بهم خیانت میکنی. ولی هنوز حرفم تموم نشده بود که مینا گفت اگه شوهر توئه شوهر منم هست. اصلا شاید خدا خواست تو بیدار بشی و بفهمی. اصلا خسته شده بودیم از این موش و گربه بازی ها. من با شنیدن حرفای مینا حسابی عصبی شدم و شروع کردم به کتک زدن مینا. پیش خودم فکر میکردم یا شوهرم بی‌اعتنا میمونه و حرفی نمیزنه یا میاد طرف من تا منو دلداری بده. ولی برخلاف فکرم شوهرم شروع کرد به کتک زدن و فحاشی کردن به من که دیدم دیگه هیچ جایی توی اون خونه ندارم. اگر هر چقدر بیشتر بمونم بیشتر کتک میخورم و بیشتر خورد میشم. لباسامو تنم کردم و از خونه زدم بیرون. وقتی یکم تو خیابون راه رفتم و فکر کردم تصمیم گرفتم برم خونه و بچه‌هامو بردارم و برگردم پیش پدر و مادرم. ولی وقتی که رسیدم خونه و دیدم چطور مینا داره با شوهرم عشق و حال میکنه از تصمیم خودم منصرف شدم. تصمیم گرفتم بمونم و سعی کنم تا اونو از زندگی خودم بیرون کنم. به این راحتی نمیخواستم صحنه رو خالی کنم. شوهرم با وقاحت میگفت ببین مینا به خاطر اینکه منو دوست داره و عاشقمه رفته و از شوهرش جدا شده. حالا نوبت منه که خودمو ثابت کنم. حالا اگه فکر میکنی که ازش دست برمیدارم محاله. اون شب دوباره با شوهرم درگیر شدم و یه کتک مفصلی خوردم.
منم بدون هیچ مکسی رفتم و پزشکی قانونی و از هر دوشون شکایت کردم. شوهرم میگفت حق و حقوق تو میدم و دخترا رو بردار و برو. بعد دوباره میگفت اصلا حق و حقوق تو میدم و دخترارم نمیذارم ببری، چون مطمئنم که مینا خیلی بهتر از تو براشون مادری میکنه. اما من قبول نکردم. فقط دخترامو برداشتم و از اون خونه رفتم بیرون بدون هیچ حق و حقوقی. حق و حقوق که هیچ. شوهرم بعد از چند ماه حتی دیگه خرجی هم بهمون نمیداد. من رفتم شهر خودمون و خونه پدر و مادرم. چند وقت بعد درخواست طلاق دادم. گفتم مهریم و ازش میگیرم و با بچه هم زندگی میکنم. شوهرم هم به خاطر اینکه از دست من و بچه ها راحت بشه و با عشق جدیدی زندگی کنه خیلی راحت طلاقم داد و مهریم هم داد. ولی شرط کرد تا زمانی که ازدواج نکردم میتونم بچه ها رو پیش خودم نگه دارم، ولی اگه ازدواج کنم بچه ها رو ازم میگیره. ولی قاضی گفت تا 7 سالگی میتونم دخترامو پیش خودم نگه دارم و فعلا خیالمو راحت کرد. من سرگذشت زندگیمو برای دوستان تعریف کردم تا چشم و گوششون رو بیشتر باز کنن و هیچ کس رو حتی اگر به شوهر خودشونم اطمینان دارن و به اون دوستشونم مطمئنن ولی پای نفر سومی رو به خونهشون باز نکنن، چون دیر یا زود مثل من دچار گرفتاری میشن و زندگی خودشون از هم میپاشه. من با ندونم کاری و برای اینکه توی شهر غریب بیکس و تنها بودم با دیدن مینا خوشحال شدم و بدون اینکه فکر کنم که مینا دوست زمان کودکی من بوده و شاید تا به حال کلی اخلاق و رفتارش تغییر کرده باشه پای مینا رو به خونه و زندگی خودم باز کردم که بزرگترین اشتباه زندگیم بود. دوستان عزیز، این بود سرگذشت دوست عزیزمون. اگر به چنین سرگذشت‌هایی از دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت چنین سرگذشت‌هایی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خدا می سپارم.